من تو شهر تبریز به دنیا اومدم 1327 دی ماه. دوران کودکیم تو تبریز گذشته تمام. دوره ابتدایی، دوره دبیرستان و سال اول هنرستان. تو دوره دبستانم تو مدرسه شاه حسین ولی، یکی از مدارس قدیمی تبریز، درس خوندم. تو مدرسه‌ای که درس می‌خوندم نقاشی جزء درس‌های مهم بود. معلمایی که داشتیم، مدیر مدرسه به نقاشی زیاد اهمیت میداد. و تو خانواده ما برادر بزرگم داوود نقاش بود، نقاشی میکرد و پدرم کارمند راه آهن تبریز بود. نقاشی میکرد، البته تفننی، بیشتر تو خونه نقاشی میکرد. به ما هم میگفت مثلا نقاشی کنید اینا. هیچ وقت نگفت که چرا درس نمیخونید نقاشی میکنید، یا رشته‌ای که میخواستیم انتخاب کنیم هیچ وقت دخالت نمیکرد که حتما بریم پزشکی یا ریاضیات یا چیز. هنرستان رفتیم و پدرم خیلی حمایت کرد و نقاشی هم تو مثل درس‌های دیگه‌ای که مثل ریاضیات دیده میشد، برعکس خانواده‌ای که اصلا توجه نمی‌کردن به نقاشی. یه معلمی داشتم به اسم حداد، کلاس 6 ابتدایی. اون من رو بیشتر تشویق کرد که نقاشی بکنم. بعد وارد دبیرستان که شدم، دبیرستان منصور تبریز، این دبیرستانم جای یه آتلیه بزرگ نقاشی داشت. تو برنامه‌های خارج از درس فوق برنامه نقاشی میکردیم. تو این آتلیه با آقای صدق روحی که معلم نقاشیمون بود کار کردم. از اونجایی که علاقه به نقاشی داشتم و در خانواده‌ای بزرگ شدم که اکثرا نقاش و یا کار دستی میکردن یا کار هنری، هنرستان تبریز بعد کلاس 9 وارد هنرستان تبریز شدم. سال اول هنرستان رو تو تبریز با آقای پشتپنان که استادمون بود نقاشی کردم. هم دوره‌های اون دورم از اونایی که شناخته شدن آقای یعقوب امام پیچه و دیگه میتونم بگم آقای الله یاری، آقای واحد گارامیان. سال دوم هنرستان احساس کردم که دیگه تو شهر تبریز دسترسی به موزه های بزرگ، نمایشگاه های بزرگ اینا نیست. تصمیم گرفتم که بیام تهران. تنهایی پاشدم اومدم تهران. اون موقع برادرم داوود تو تهران دانشجوی دانشکده هنرهای تزیینی بود. اومدم و دوتایی اینجا زندگی میکردیم. من وارد هنرستان تهران که شدم، استاد محسن وزیری سرگروه نقاشی بود و بعد چند ماه آقای غلام حسین نامی برای ما مربیگری کرد. اون زمان حسین کاظمی رئیس هنرستان تبریز بود، از اونجا ما رو میشناخت، هم برادر ما هم خودمون. بعد وقتی که هنرستان بود خیلی تشویق کرد و چون ما از شهرستان اومده بودیم اینجا کارهای مدرن اینا میکردن، برامون ناآشنا بود. آقای کاظمی یه روز منو دید، گفت اینجا چطوره؟ گفتم که درک نمی کنم این کارهایی که میبینم و اینا. گفت که جدی برو دنبالش، اینجا دریاست.
شما اینی میمونین که از یه حوض اومدیم بیرون وارد یه دریا شدیم. بنابراین سال اول گیج خواهی زد. دقیقا با همین جمله. بعد تو هنرستان کم کم با هنر مدرن آشنا شدم. بعد اون زمان نقاشی جزو کارهای جدی من بود. علاوه بر نقاشی مجسمه سازی اینا میکردم که استاد قهاری معلم مجسمه سازی من بود. بعد ابو طالب مقیمی مینیاتور درس میداد برامون که سال سوم متاسفانه ایشون فوت کردن. با رتبه خیلی خوبی از هنرستان پسران تهران فارغ التحصیل شدم و وارد دانشکده هنرهای تزیینی شدم که الان دانشگاه هنر اسمشو گذاشتم. دانشگاه هنر مستقیما زیر نظر استاد حسین کاظمی که از هنرستان اومده بود دانشگاه تدریس میکرد، استاد مستقیم نقاشی من بود و این دوره است که خیلی چیزا یاد گرفتم. یعنی تنها استادی که میتونم بگم ازش من بهره خوب بردم استاد حسین کاظمی بود. بهترین خاطرم اینه که اون موقع روزنامه دیواری تو مدرسه کار میکردیم. یه ورق مقوای سفید 170 میگرفتیم با دست مقاله و جدول و اینجور چیزا مینوشتیم و اینا و نقاشی اونو واگذار کردم به من. این اولین جرقه‌ای بود که احساس کردم که من یه آرتیستم. تو دبستان کلاس 5 بود. تو دبیرستان چند بار تو اردوهای هنری دانش آموزی شرکت کردم و رتبه آوردم و چند بار جایزه گرفتم. اولین جایزه‌ای که گرفتم یه آبرنگ کوچیکی بود 12 رنگی، کلاس 8 بودم. برام خیلی ارزش داشت. فکر می‌کردم که میلیون ها تومان بهم دادن. در حین تحصیل کار برای درآمد و اینجور چیزا می‌کردیم که یه سری آبرنگ کار می‌کردم و بیشتر آبرنگایی که توریست‌ها و اینا می‌خریدن. یه ممر درآمدی بود برای زندگی. تبریز که بودیم روی این کاشی‌های ایران‌های سفید یه گل مرغی می‌کشیدیم یا منظره‌هایی می‌کشیدیم. دونه 5 ریال 4 ریال می‌فروختیم. پول تو جیبمون تامین می‌شد. وقتی هم که اومدم تهران دیگه یه سری کار کپی می‌کردیم که یا از نقاشای بزرگ بود یا اینکه کپیایی بود که یه دونه مثلا کار میکردیم از ذهن خودمون و اونو تکرار میکردیم 4 5 تا 6 تا و توی منوچهری یه سری مغازه‌ای بود که میخریدم میفروختن نقاشی برای خونه ها و توریست ها و اینا. من از کودکی علاقه زیادی به عکاسی هم داشتم و خودم تو خونه لابراتوار اینا درست کرده بودم و از کلاس 6 دبستان سال 6 دبستان مردوس شدم. یه سال درجا دادم و همکلاسیام رفتن یه دبیرستان و کلاس 7 بودم، من 6 مونده بودم. اونا که کارگاه عکاسی داشتن فوق برنامه و اونا میمدن میگفتن که اینو به ما یاد دادن اونو یاد دادن. من واقعا حسرت میخوردم که چرا من رد شدم و نتونستم برم. بنابراین شروع کردم خودم دنبال عکاسی رفتم و هر هفته که پنجشنبه اونا فوق برنامه داشتن تا منتظر میشدم تا مدرسه بیام بیرون بپرسم که چی یادتون دادن که منم بفهمم. مجله هنر مردم رو باهاش آشنا شدم. آقای شفاعیه اونجا، هادی شفاعیه اونجا یه مقاله‌ای راجع به عکاسی می‌نوشت هر ماه. این مجله ها رو می‌گرفتم، هنوزم دارم
و از این طریق هم یه مقدار یاد گرفتم تا بعد دانشگاه ادامه دادم. 1-2 سال بعد دانشگاه، بعد دیگه رها کردم، به نقاشی چسبیدم. 2-3 تا نمایشگاه عکاسی هم داشتم. یه نمایشگاه عکاسی تو اون موقع سال 51 یا 2 تو گالری سیهون یه نمایشگاه عکاسی داشتم. چه سال رفتین دانشگاه؟ سال 47. سال اول دانشکده سالی بود که اعتراضات دانشجویی سال 48 و 47 و اینا اوج گرفته بود. ما هم داخل این گروه ها شدیم. اعتراض اینا دانشکده رو به تعطیلی کشوندیم. اون موقع آقای دستخیب رئیس دانشکده بود. یکی از دانشجوها رو زد و با این بهانه شد که ما دانشکده رو به تعطیلی بکشونیم. بعد یه مدتی آرام شد. 1 سال ما رو محروم کردن از تحصیل. بعد 1 سال دوباره برگشتم دانشکده و شروع کردم به ادامه تحصیل. از همکلاسیام که شناخته شدن تو دانشگاه کسی نقاش نشد. از همکلاسیام یه خانمی بود، دختر بهازی، اون که میدونم ادامه نقاشی میده، و پولاد عبدالرحیمی که یه زمانی مدیر کل مرکز هنر تجسمی شد، و پیران پورپزشک که بعد معماری داخلی رفت ادامه داد. استاد مستقیم نقاشی من آقای حسین کاظمی بود و استاد مجسمه سازیم تو دانشکده خانم دلجان بودن. بعد استاد گرافیک و اینا آقای ژیرار بود، یه فرانسوی بود. شما چرا فوق لیسانستون گرافیک گرفتین؟ چرا نقاشی ادامه ندید؟ اون موقع دانشکده هنرهای تزیینی بخش گرافیکش خیلی قوی بود و استادای نقاشی هم دیگه زیاد نبودن. فقط میگم حسین کاظمی بود که اونم که 3 سال باش کار کرده بودم تا لیسانسم. محسن وزیری بود که اونم از رفت ایتالیا دوباره، دیگه معلم آنچنانی وجود نداشت. بعدم اون حس حال جوانی که فکر می‌کردم گرافیک مدرن‌تره و بروزتره، ولی همیشه نقاشی رو ادامه دادم علیرغم 10 جور کاری که می‌کردم.